الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اولا خداوند همگی ما حاضرین و بینندگان عزیز و مردم شریف تاجیکستان برای راستی هدایت بکند، توفیقی در بندگی، توفیقی در طاعت و عبادت را نصیب و روزی از آن بگرداند و جميع آفت‌های سما و ارضی در پناه عصمت خودش نگه بدارد و در باقی مانده عمر، حیات و زندگی که خداوند مقدر نموده است، احسن الاعمال، احسن العبادات خداوند نصیب و روزی از آن بگرداند. آمین یا رب العالمین. ما در برنامه آنلاین مرکز اسلامی تاجیکستان با شما قرار داریم و در خدمت شما هستیم و موضوعی که بنده الان صحبت میکند آداب و اخلاق از نگاه اسلام می باشد. شریعت ما شریعت آداب است، شریعت اخلاق است. حضرت سعدی رحمه الله بابامان میفرماید ادب تاجی است از نور الهی، بینه بر سر برو هر جا که خواهی. و قرآن کلام الله سبحانه و تعالی، قرآن کریم از اول تا به آخر همه ما و شما را در برابر احکام شریعت تربیت اخلاقی می نماید که در جای دیگر حضرت سعدی می فرماید چشم بگشا و ببین جمله کلام الله را، آیه آیه همگی معنی قرآن ادب است. بنابر همین ما در باب اخلاق و آداب اگر که نگاه کنیم به سنت حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، آن چیزی که جناب پیامبرمان صلی الله علیه و سلم فرموده هستند، تأکید بسیار در موضوع آداب و اخلاق. آداب و اخلاق شروع می شود برادرهای عزیز و گرامی از خانه، که در خانه ما داریم عائله، فرزند داریم، پدر داریم، مادر داریم، بابا و بیبی داریم. در این محیط شروع می شود و بعد از آن بیرون از خانه یارو دوستا داریم، خویش اقرباها داریم، یارو رفیقها داریم، جای کار داریم و تمام جاهای جمعیتی. در همه جا وظیفه همگی ما همین است که از خودمان آداب و اخلاق خوب چیکار کنیم؟ نشان دهیم. از این رو جناب پیامبرمان صلی الله علیه و سلم در حدیث شریف می‌فرمایند ما من شیء اثقل فی میزان المؤمن یوم القیامة من حسن الخلق. در این حدیث حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در مورد آداب و اخلاق می‌فرمایند که در برابر طاعات و عبادات و از زمین‌ترین در میزان ترازو از نگاه اعمال در روز قیامت این چی است؟ یعنی که آداب و اخلاق حسنه بنده مؤمن و مسلمان که خیلی چی دارد؟ وزن دارد. یا اینکه در جای دیگر حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم سوال کردند که سئل رسول الله صلی الله علیه و سلم ما يدخل الناس سوال کردن عن اکثر ما يدخل الناس الجنة، کدام عمل هست که انسان مردم بیشتر داخل جنت میکند؟ حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم جواب دادند که قال تقوی الله، یعنی که یکی از اونها تقوا به معنای پرهیزگاری، خدا ترسی، پاکدامنی و امثال اینها. و دوم فرمودند که حسن الخلق، آداب و اخلاق حسنه، آداب و اخلاق خوب. ما اگر که در موضوع آداب و اخلاق اگر به حیات و زندگی حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم نگاه کنیم یا اینکه به فرموده های حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم نگاه کنیم، در وقتهای گوناگون
با شکل‌های گوناگون چیکار میکنن؟ جناب پیامبرمون صلی الله علیه و سلم اخلاق را بیان میکنن. مثلا در ماه شریف رمضان، روزه داشتن ماه شریف رمضان این برای چی؟ برای بنده مؤمن و مسلمان فرض است. جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم از باب آداب اخلاق، از باب تربیه میفرمایند که من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس لله حاجة ان یضع طعامه و شرابه. در اینجا اگر که ما نگاه کنیم، حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند که هر انسانی که قول زور، یعنی که آداب و اخلاق در ماه شریف رمضان رعایت نمی‌کند، زبانش رعایت نمی‌کند، خلق و رفتارش رعایت نمی‌کند و هر چیزی که بخواهد به میل خود عمل می‌کند، جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم فرمودند که خداوند به این گرسنگی و به این تشنگی او چی ندارد؟ نیاز ندارد. ببینید ماه شریف رمضان است، ما روزه میگیریم، ما نیت میکنیم، اما در برابر این اگر زبان ما، رفتار ما، کردار ما، گفتار ما آن چیزی که قرآن، آن چیزی که جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر که مطابق نباشد، جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم میگه اگر که ما بد رفتار باشیم، فعل و رفتاری خوب نداشته باشیم، خداوند به این گرسنگی و تشنگی ما چی ندارد؟ نیاز ندارد. یا اینکه در حیات و زندگی جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم از باب آداب و اخلاق سوال شد که مادر را یاد کردن که امام بخاری، امام احمد این حدیث جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم روایت میکنن. یک مادر را یاد کردن که غیر از فرائض الله سبحانه و تعالی، یعنی که نماز خواندن، روزه ماه شریف رمضان داشتن و زکات مال دادن، خیر و احسان های زیاد کردن، در برابر این صدقه های زیاد کردن، در برابر این روزه های نفلی میگرفت، نماز های زیادی نفلی میخوان، یعنی که محنت و زحمت شبانه روزی زیاد در طاعت و عبادت وقتی خود شد. اما حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و که در برابر این زبان دروش دارد، با زبانش مردم چیکار میکنند؟ آزار میدهد. گفتن حضرت، یعنی که اصحاب حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، جناب پیامبرمون صلی الله علیه و سلم هر حدیثی که ما در اینجا قرائت میکنیم و میخونیم این برای چی است؟ اصلاح بنده است. جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم گفتن اگر رفتار و کردارش همین باشد، او چی است؟ از اهل، یعنی که جهنم است. گفتن حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، یعنی اگر همین خیر رفتار کند، همین خیر رفتار، همین خیر آدابش باشد، خصلت‌های یعنی که رذیله داشته باشد، همین خیر رفتن گیرد، دوام یافتن گیرد، جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم گفتن که این خصلت، این اخلاقی رذیله او را چیکار میکند؟ به سوی آتش جهنم گرفته میبرد. و مادری دیگر را نقل کردند که یا رسول الله، این مادر چیکار میکند؟ 5 وقت نماز میخواند، روزه ماه شریف رمضان میگیرد، وای نیست، به دولت نیست، دنیا ندارد، طاعت و عبادت های زیادتی ندارد، حتی اگر که یکون وقت یکون صدقه هم کند، یک از همون پنیر خانه یک چیزی ناچیزی چیکار میکند؟ برآورده میدهد، همین اندازه. لیکن یک فعل خوب دارد که زبان خوب است، یگان کس آزار نمیدهد، یگان کس از او آزار نمیبیند، گفته بیان کردن. جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم گفتند که او از اهل چه هست؟ بهشت است. بنابر همین ما اگر که نگاه کنیم حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در دو حالت هم، یک مادر بسیار طاعت میکند اما زبان دوش دارد، اما چیکار میکند؟ مردم هم آزار میدهد. و مادر دیگر هست که طاعت و عبادت میکند اما زبان خوب دارد، چگونه اونها را، پیرهای اونها را بیان میکند. جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم
در حدیث شریف دیگر میفرمایند، در حدیث شریف دیگر میفرمایند خب من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا او لیصمت. امام مسلم چیکار میکنن؟ این حدیث روایت میکنن، یعنی هر انسانی که ایمانی به خدا و به روز قیامت دارد، به روز قیامت دارد، فلیقل خیرا، گفتن جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم، نیک چیکار کند؟ هر سخنی که گپ میزند سخنی نیک باشد، سخنی خوب باشد، سخنی باشد که دیگرها را آزار ندهد. و هر یک انسان طبیعت دارد، طبیعت خودش خدای انسان چیکار میکند میداند. هر یک انسان طبیعت خودش دارد. من مثلا میدونم که طبیعت من همین است، من میتونم که با مردم معامله خوب کنم، درشتی نکنم. یک انسان دیگر طبیعت خود، همه انسان ها یک طبیعت دارن، با همین طبیعت خودشون چیکار میکنن. اکنون جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم با نظر داشته همین میفرمایند که اکنون شما طبیعت خود رو میدونید، اخلاق و آداب خودتون رو میدونید که رعایت کردن نمیتوانید، بهترش چیکار کنید؟ سکوت کنید. گفتن خاموش باشید، سبب آزار دیگرها نشود. خب حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث شریف فرمودند که والله لا یؤمن، والله لا یؤمن، والله لا یؤمن. قسم به خدا گفتن ایمان ندارد، قسم به خدا ایمان ندارد، قسم به خدا ایمان ندارد. این هم تأکید بر آن میکند که ما باید که در این حیات و این زندگی با احتیاط باشیم، احتیاط کنیم که انا این مسئله جدی است. وقتی که پیامبر خدا قسم میخورد که ایمان ندارد، انا مسئله جدی است. حضرت اصحاب پرسیدند قیل من یا رسول الله، سوال کردند که ای رسول خدا صلی الله علیه و سلم. جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم جواب دادند که الذی لا یأمن جاره بوائقه، یعنی که همونی که همسایه او از بدیهای او، از آزارهای او در امان نیست. گفتن جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم، یعنی که همسایه همینقدر درشت است، همینقدر اخلاق رذیله دارد که همسایه او از فعل او، رفتار او، کردار او چی نیست؟ در امان نیست، یعنی که همیشه او دائم آزار میدهد. این به این معنا است بیننده های عزیز و شنونده های عزیز و گرامی، این به این معنا است که ما اگر که در همسایه داری داریم، خویش و اقربه ها داریم، یار داریم، دوست ها داریم، رفیق ها داریم، همه اینها برای ما شخصیت های معتبر هستند، حق بالای ما دارند. باید که حق و حقوق اونها را پایمال نکنیم، یک معامله، یک رفتار خوب داشته باشیم و قدر و قیمت این بزرگان را چکار کنیم بدانیم. حدیث شریف حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. در حدیث شریف حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا، کامل ترین بندگان مؤمن از روی ایمان همانهایی هستند که خلق و آداب خوب دارند. گفتن جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم خلقشان، رفتارشان، کردارشان، گفتارشان خوب است. انا همین ها چی هستند؟ کامل ترین بندگان مؤمن از روی ایمان هستند. و در دوام می‌فرماید حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که و خیارکم لنسائهم، و بهترین شما برای همسرانتون هستید، برای زنهایتون هستید. گفتن حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرزند، برادرهای عزیز و گرامی، عائله در اینجا نام گرفتن حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که بهترین شما همون انسانی است که با اهل خاندان خودش، با همسر خودش در اینجا یاد کردن بهتر است. در حدیث دیگر حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می‌فرمایند که عایشه مادرمان رضی الله تعالی عنها این حدیث را روایت میکنند. جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم فرمودند
خیرکم لاهله، بهترین شما همانی است که با اهل خاندان خودش معامله خوب دارد، رفتار خوب دارد، کردار خوب دارد، معاشرت خوب دارد، شیشت و فیض خوب دارد، صحبت خوب دارد. گفتن حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. اگر ما نگاه کنیم دوام حدیث، در دوام حدیث جناب پیامبرمون میفرماید و انا خیرکم لاهلی، و در این رابطه نگاهم به شما، من از شما دیده بهتر هستم در این رابطه، در این معاملات با اهل خاندان خودم، یعنی که من چیکار میکنم بهتر هستم. حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای همه ما و شما الگو هستند چقدر معامله خوب با همسران، با ازواج مطهرات مادرهامون داشتن رضی الله تعالی عنهم. خب اکنون چرا جناب پیامبر ما محدثا میبرن، چرا جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم در احوال علاهیدگی انا همسر را چیکار کردن؟ یاد کردن و گفتن شما بهترین، وقتی که شما با همسر خود معامله خوب میکنید شما بهترین هستید. برای آنکه طبیعتا ما عادت داریم، طبیعت ما هم همین است که بسیاری از موارد وقتی که ما از خانه بیرون میبراییم چیکار میکنیم؟ سر و لباس خوب میپوشیم، سیمای ظاهری خودمان تمیز میدهیم، هر جایی که میرویم کوشش میکنیم که یک آداب و اخلاق خوب داشته باشیم، آداب و اخلاق خوب خودمان نشان دهیم که مردم چی نکنند، ایراد نگیرن. همین طبیعت داره. این گفته در شرح مفسرها هست، محدثا میبیارن این رو. خب همین خیلی طبیعت داره، همین خیلی اخلاق داره. اما در خانه چی؟ وقتی که خانه میریم، اصلا خانه یک محیطی است که بسیاری از مواردا ما کوشش میکنیم که چیزی که در خانه داریم انا همه کوشش میکنن، عائله فرزندان کوشش میکنند که سیر خانه به بیرون این بسیار خوب است. اما جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم میفرماید که در خانه هم شما به مانند بیرون که آداب و اخلاق خوب نشان میدید همین رفتار را دارید. اگر همین رفتار را شما داشته باشید با همسر خود، با اهل خاندان خود، محدث ها میبیارند در شرح حدیث که انا عائله گفته در عائله همسر داخل، فرزندها داخل میشود، پدر و مادر داخل میشود. پدر و مادر که در تربیه دینی ما در کلام الله سبحانه و تعالی احترام پدر و مادر یک مکان جای خود را دارد، یک صحبت الهیده خود را دارد که این بزرگان چقدر مقام و منزلت در نزد که فرزندها دارند. ما داریم، بعد بابا داریم، بیبی داریم، خب خویش و اقرباها داریم، همه اینها به اهل خاندان چیکار میکنن؟ داخل میشوند. یعنی که با این طایفه مردم هم معامله خوب کردن. در مورد فرزندها ما بسیاری از موردها فرزندها را میبینیم که چقدر آداب خوب دارن، چقدر خصلت‌های خوب دارن، چقدر تربیه خوب دارن. از معامله اونها، از صحبت اونها، از گفتار اونها چقدر خود هم که باشن ما چیکار میکنیم؟ راحت میکنیم. این چی معنی دارد؟ و بعضا میشود که همین خیلی حالت‌های بسیار نازک میشود که بعضی فرزندهای خردسال هستند که از زبانشون بعد کلمه های تند چیکار میکند؟ میبراید. این چی معنی دارد؟ معنی این است که برادرهای عزیز و گرامی، اونهایی که آداب خوب دارن از آوان کودکی، از آوان طفولیت، این چی است؟ انا بهترین هستند. با همسر خود، با فرزندهای خود معامله خوب دارند، رفتار خوب کند و خودش بند کند. وقتی که انسان که بزرگ شد، وقتی مشکلی های زندگی بالای سرن، این چی است گفتن؟ یعنی که آداب و اخلاق خوب است گفتن جناب پیامبر، است گفتن جناب پیامبر صلی الله علیه و سلم. از این رو از بینندگان، از پدران، از مادران عزیز خواهش می شود که به این فرموده حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم توجه کنیم، گوش کنیم، در ذهن خودمان جا کنیم و فرزندهامان را اهمیت دهیم و صحبت خودمان، گفتار خودمان در مابین یعنی که همسری، زن و شوهری انا چیکار کنیم؟
رعایت کنیم که از این فرزندهای ما پند بگیرن، از این نبیره های ما پند بگیرن، میآموزن. و بسیار خوب میشد که اگر که فرزندها را در کودکستان روان میکردیم، در اونجا محیطشون باز وسیع میشد، باز میآموختن، از خود میکردن، رشد میکردن، زبانهای زیاده میآموختن. در کودکستانهای ما زبانها میآموزن تا وقتی مکتب رفتنش خیلی رشد میکنن. حضرتی اگر خطا نکنم استاد رودکی میگن بیرازی تجربه روزگار بهره بگیر. همون تا سن 7 سالگی تجربه بزرگ است. میبیند میآمد بیرازی تجربه روزگار بهره بگیر که بهر دفع حوادث تو را به کار آید. اگر همین کار ما کنیم کمتر تأخیر داریم، لیکن اگر کنیم فرزندها را بردمان در اونجا یار پیدا میکنن، رفیق پیدا میکنن، نگاه میکنن، دیگرها را میبینن، بعد تقلید کاری میکنن، خودشان اصلاح میکنن، پیشروی ها میکنن. وقتی که محیط وسیع باشد، کلام باشد، در زبان آموزی هم برای اونها سبب میشود. وقتی که میبیند هم رفیق او میآموزد و از خود میکند، او کوشش میکند باز در اینجا تقلید میشد، کوشش میکند که هم از او قفا نماند، آموزد و از خود کند. این فرموده شریعتی غراء محمدی صلی الله علیه و سلم می باشد. در بالکل جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم در حدیث شریف می فرمایند، نگاه کنیم، این من احبکم الی، محبوب ترین شما به سوی من در دنیا میگرد. در دوام چنین یکی محبوب ترین البته اونهایی که پیروی میکنن، عمل میکنن، به سنت حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم عمل میکنن، با کردار و رفتار و گفتار حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم چیکار میکنن؟ عمل میکنن. خب و اقربکم منی مجلسا یوم القیامت، و گفتن در روز قیامت در نزدیک به من هست هم مجلس من از گفتن حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که ها احاسنکم اخلاقا، یعنی که از نگاه اخلاق و آداب خوشترین هستند، موفقترین هستند، بسیار آداب و اخلاق خوب دارند. ما طاعت میکنیم، ما عبادت میکنیم. برادرهای عزیز و گرامی، ما حدیث شریف حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم داریم از باب اخلاق و آداب. موضوع خیلی وسیع است، اما در آنجا درباره مفلس امت سخن میرود و در آخر بنده طاعت میکند، عبادت میکند، خیر میکند، احسان میکند، همه آن چیزی که شریعت فرموده است میکند، اما در برابر این مردم آزاری کرده است. در روز قیامت حال این بنده خدا چیکار میکند؟ بسیار وزنین است. نگاه کنید، حضرت مولای روم میفرماید از بی‌ادبی کسی به جایی نرسید، از بی‌ادبی کسی به جایی نرسید، دور رئیس ادب به هر گدایی نرسید میفرمایند. حضرت مولای روم در جای دیگر میفرمایند یعنی ما طاعت میکنیم، عبادت میکنیم و به امید رحمت الله سبحانه و تعالی که این طاعت و عبادت های ما، این محنت های ما، این زحمت های ما، این پند و نصیحت های ما نزد خداوند قبول بشود. مقصود و مرام هدف همین است. اما اگر که فعل خود مانه، رفتار خود مانه، کردار خود مانه، گفتار خود مانه، در خانه، بیرون از خانه، در جامعه‌ای که در آن زندگی میکنیم عمر به سر میبریم، تغییر ندهیم، این فایده نمیکنه. حضرت مولای روم میفرماید که 1000 بار پیاده طواف کعبه کنی، 1000 بار پیاده طواف کعبه کنی، قبول حق نشود گر دل بیازاری. گر دل بیازاری میگن. طاعت میکنیم، عبادت میکنیم و نگاه میکنیم که خب یک نفر آزار دادیم، رنج آنیدیم، خفه کردیم. انا به خاطر همین انسان عاقل، انسان دانا، انسان موفق چیکار میکنه؟ مشغول به عیب خودش میشه، عیب خود، کمبودی های خود را میپوشاند، نگاه میکند و زیاده روی نمیکند که مبادا یک کس آزار میدهیم،
طاعت و عبادت های ما به چی می شود، به کجا می شود. حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث شریف می فرمایند که من ستر مسلما ستره الله یوما. آداب والا، آداب بلند. ما آداب میگیم، اخلاق میگیم، همین دانسته گیریم که اخلاق و آداب وقتی که ما هر جایی که می رویم، تجارت، کار، پدر و مادر خوب داریم که اونها ما را تربیت خوب کردن و این یک نشانه دیگر هم دارد. این نشانه بزرگی عائله‌ای دارد که در این خاندان پدر و مادر، بابا و بیبی گذشته‌های بزرگ بودند، گذشته‌های بزرگ دادند. در خون، در ارث اینها است. همین بیان میکند. برادرهای عزیز ما نگاه میکنند و میشنوند، میفهمند هر جایی که باشم. و در حدیث شریف حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می آید که من ستر مسلما ستره الله یوم القیامه. یعنی که یک بنده مؤمن و مسلمان، یک کم بوده، یک خطای یک بنده مؤمن و مسلمان دیگر دید، خیلی در اللهیدگی وایره چیکار میکند؟ یک نصیحت میکند، یک پند میگه که همین کمبودیش چیکار کند؟ اصلاح کند. اما یک نفر دیگر این رو دید و چیکار کرد؟ هیچ کس نمیدونست. با جای نصیحت کردن او را به مردم واضح کرد، بیان کرد. آبروی او از بین رفت. بنابر همین حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند که اگر شما یک کمبودی یک انسان از باب اخلاق و آداب، یک کمبودی یک انسان دیدید و او را پوشانیدید، در روز قیامت خداوند کمبودی های شما را چکار میکنند؟ میپوشاند. ما یک نفر یک کمبودیش میبینیم، یک کمبودیش میدونیم، اما نگاه کنیم که الله سبحانه و تعالی ما نبودیم و چگونه پیدا میشویم و چی کار میکنیم نمیکنیم، همه اینها را خداوند میداند. وقتی که ما دلسوزی کردیم، مهربانی کردیم، کوشش کردیم عملا به سنت حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم از باب اخلاق و آداب که همین کار را نکنیم، انا آبروی همین برادر عزیز ما از بین نرود. خب او را نصیحت میکنیم کمبودی خود را اصلاح کند، خداوند چیکار میکند؟ در روز قیامت کمبودی های ما را، خطایی های ما را، اشتباه های ما را، لغزش های ما را چیکار میکند؟ میپوشاند. خداوند در این مسیر همگی ما و شما را موافق و مؤید و سربلند بگرداند، توفیق در بندگی، توفیق در طاعت و عبادت را نصیب و روزی ارزانی بگرداند. آن آداب و اخلاق حمیده که از جناب پیامبرمون صلی الله علیه و سلم و ما و شما میراث آمد و رسید، خداوند عمل نمودن به این اخلاق و آداب حمیده حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و احادیث گوهربار حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم عمل کردن خداوند نصیب و روز ارزانیمان بگرداند. و بار دیگر همگی ما و شما را خداوند از جمیع آفت‌های سماوی ارضی در پناه عصمت خودش نگهداری دارد. آمین یا رب العالمین. الله اکبر. خب ما آماده هستیم. یکان کس اگر که یکان سوال داشته باشد دعای به همین موضوع، آماده هستیم که چیکار کنیم؟ گوش کنیم و پاسخ دهیم. السلام علیکم. و علیکم السلام. او جمله سوال داشتم. خب گوش میکنم. برای صاحب خوب که نیکو شدن شریعت چی توصیه میفرماید؟ یک بار دیگر گپ میزدید؟ برای صاحب خوب که نیکو شدن شریعت چی توصیه میفرماید؟ خب رحمت، تشکر، برکت. خب من اسم نگیرم. برای ایجاد محیط سالم تربیت چی باید کرد؟ خب تشکر.
برای صاحب خلق نیکو شدن شریعت چی توصیه می‌فرماید؟ البته اون چیزی که ما حاضر گفتیم برادر عزیز و گرامی، حاضر ما گفتیم فهمیدیم در اینجا مقصد و مرام اون چیزی که گفتیم ما بزرگان داریم انا اونقدر بزرگانی داریم، اونقدر خدمت در شریعت کردن اگر که از محنت و زحمت این بزرگا اگر با آموزیم، بخوانیم، از خود کنیم، محنت کنیم. اصحاب حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم جوان هم بودن، اما انسان‌هایی که سن و سالشون کلان بود اونها هم بودن. چیکار کردن؟ همونها رسانیدن احادیث حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به هم محدثای ما و اونها به ما و شما آورده چیکار کردن؟ با محنت و زحمت‌های خود چیکار کردن؟ آوردن رسانیدن. از این بزرگان، از محنت و زحمت این بزرگان اگر ما بخوانیم و آموزیم و از خود کنیم، من فکر میکنم که رفتار ما، کردار ما، گفتار ما خیلی خوب میشود. منظور استاد رودکی داریم، فردوسی داریم، شیخ عطاری ولی داریم، صناعی داریم، حافظ و بیدل داریم، حضرت مولای روم داریم، حضرت سعدی داریم، بهارستانی حضرت جامی داریم. همه اینها بزرگان باباهای ما و شما میشن. اینقدر محنت و زحمت ها کردن. از اینها، از محنت و زحمت های اینها اگر که ما چیکار کنیم؟ استفاده بریم. من فکر میکنم انا کوشش کنیم، محنت کنیم، انا فعل و رفتار ما ان شاء الله انا خوب میشه. خب گوش میکنم سوال بدید. حضرت در این موضوع حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث شریف می‌فرمایند من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. همه ما و شما چی داریم؟ همسایه داریم. بی همسایه نمی‌شود. شخصیت‌های نزدیک ما و شما هستند همسایه‌ها. بعضا می‌شود که مشکل‌های پیدا می‌شود تا فرزندها، تا خویش و اقرباها، تا نزدیکان ما یار و دوستا با خبر میشوند که همسایه‌ها در خدمت ما و شما هستند. برای همین هم جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم فرمودند که من کان یؤمن بالله والیوم الاخر، هر کسی که به خدا و به روز قیامت آخرت دارد، ایمان دارد، ایمان آورده است، فلیحسن الی جاره. گفتند جناب پیامبر ما صلی الله علیه و سلم به همسایه خودشون چیکار کنن؟ نیکی کنن. گفتن حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. خب نیکی خیلی زیاد است. خب گوش میکنم. سلام علیکم. علیکم السلام. اگر دوباره یک سوال داشتیم. خب گوش میکنم دادری عزیز. کدام خصلت ها انسان را به ارزش میکنند؟ کدام خصلت ها انسان را به ارزش میکنند؟ کدام خصلت ها؟ بعد دو یک سوال. خب یک سوال دیگه هم بود. خب واضح ارزش میکنم. خب تربیتگر اساسی در محیط عائله پدر است یا مادر؟ خب تربیتگر اساسی در محیط عائله در پدر است یا محیط مادر؟ عائله. خب تشکر رحمت برادر عزیز. خب خب ما گپ زدیم بار دیگر کدام خصلت ها انسان را به ارزش میکند. برادران عزیز، ما وقتی که از تربیه اخلاقی دور میمانیم، آداب و اخلاق ما کاسته میشود، البته انسان چی میشود؟ به ارزش میشود. اگر ما بخواهیم که آبرو در جامعه داشته باشیم، برای این همچنان که در قبل گفتیم کمی محنت کردن من در کار، آموختن من در کار. ما یک نگاه کنیم که اهلی تصوف ما، باباهای ما که
در این دایره بسیار محنت‌های خوب کرده هستند، چی کارها کردن، چی توصیه‌ها دادن. اگر از این گفته‌های اینها، از این محنت‌های اینها استفاده بریم، قدر و قیمت خودمان ندانیم، انا این مقام و منزلت ما از دست نمیدهیم، بی ارزش نمیشیم. برعکس خداوند انسان چیکار میکند؟ با ارزش میکند. در آیت کریمه است استعیذ بالله ان اکرمکم عند الله اتقاکم، یعنی که با این کرام ترین شما نزد الله سبحانه و تعالی پرهیزگارترین شماست. ذکر خدا را یاد کنیم که اخلاق ما تغییر یابد. انا استغفار بسیار کنیم که اخلاق ما تغییر یابد. خدا بسیار گوییم که اخلاق ما تغییر یابد، گفتار ما تغییر یابد. در حیات و زندگی درست زندگی کردن یاد گیریم. درست زندگی کردن، فریب نکنیم، دروغ نگوییم، غیبت نکنیم، دشنام نکنیم و امثال اینها. موازی تقوا میگیم، اینها هم از زمره چی است؟ تقوا است. یک انسان دشنام میکنه، اگر این انسان در جواب دشنام او میگه که خدا هدایتت کنه و این کار دوم بار چیکار نکنی، تکرار نکنی، این بزرگی انسان است. وقتی که ما اگر که انا تقوا میگیم، همین راه ها را پیش گیریم، ما چیکار میکنیم؟ بهبودی پیدا میکنیم. و در محیطی، در تربیتگری اساسی، در محیط عائله پدر است یا مادر است، تربیتگری اساسی ما جدا نمیکنیم، هم سهم پدر است هم سهم مادر است. هر دوی اینها چیکار میکنن؟ سهم بزرگ دارن در تربیت فرزند. اما بنابر سبب اون که در عرف مردمی ما پدر سرداری عائله است و بیشتر پدر از کی چیکار میکند؟ برای عائله کار میکند، محنت میکند، زحمت میکشد، صبح میبراید، شام چیکار میکند، وارد خانه میشود. ما فکر میکنیم بیشتر مادرها ما چیکار میکنند؟ فرزندها را تربیت میکنند. از این رو سهم مادر خیلی زیاد است. اگر ما نگاه کنیم مادرهای عزیزم، اگر ما نگاه کنیم حضرت امام اعظم رحمه الله را مادرشون تربیت کردند. حضرت امام بخاری را مادرشون تربیت کردند. ما میدونیم که حضرت در آوان کودکی چشم نابینا شد. چقدر مادر برای این فرزند چیکار کردن؟ گریه کردن، آبی دیده کردن و همه اینها به نظر گرفته شد و دعا کردن. دعای مادر نزد خداوند اجابت شد و بنای حضرت محمدی بن اسماعیل بخاری رحمه الله باز چیکار کرده شد؟ بازگردانیده شد. اگر حضرت سید عبدالقادر جیلانی را نگاه کنیم، این بزرگوار امام شافعی را نگاه کنیم، همه اینها را یعنی که چیکار کردن؟ مادرها تربیت کردن، مادرها بزرگ کردن. برای همین هم هر دو سهم زیاد دارن، اما فکر میکنیم که مادر عزیز مهربان سهمشون بیشتر است. خدمت بزرگ دارن، به خاطر همین مادرها بیشتر اهمیت دهند، محنت کنن، زحمت کنن در تربیت فرزند که یک فرزندی انشاءالله خوب به پایان میرسه. در اینجا سوال شده است در باب خواهش داشتن درباره آداب مسجد سوال آمدگی است. برادرهای عزیز و گرامی، آداب مسجد خانه خدا جای و مکان خود را دارد، یعنی که آداب و ترتیب و نظام خود را دارد. ما وقتی که وارد مسجد میشویم با این دعا وارد مسجد میشویم که اللهم افتح لی ابواب رحمتی. با همین به خاطر همین وقتی که وارد مسجد که شدیم ترتیب آداب همین است. اگر وقتی منهیه نباشد، منهیه به این معنا که همونه که حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم 3 وقته نهی کردن، نماز خواندن، تحیه مسجد و نمازهای نافله، اگر همون نباشد ما میدراییم ما اگه نماز خوان، اگه نفرهای دیگر باشن از جماعتی مسجد سلام میدهیم
همون نماز هم میخوانیم چقدر که میتوانیم، بعد اختیار خود رو داریم تا وقت شروع به نماز فرضی وقت داریم نماز میخوانیم. بعد از این و نگاه میکنیم در بسیاری از موردها مردم هر جا پراکنده میشینند یا اینکه با همدیگر صحبت میکنند. نه، این آداب مسجد نیست، این فرموده شریعت نیست. ما که وارد مسجد شدیم وقتی منهی نباشد 2 رکعت نماز خواندیم تحیه مسجد، یا اینکه وقتی منهی است ما نمیتوانیم نماز خواندن. ما اگر که میتوانیم قرآن خواندن، مسجدمون الحمدلله قرآن داره، قرآن چیکار میکنیم؟ میگیریم میخوانیم. اگر نمیتوانیم، مثال گپ ما ذکر الله سبحانه و تعالی کردن میتوانیم، ما ذکر خدا میکنیم، کلمه استغفار بر زبان ما بسیار جاری میکنیم، ما درود شریف حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میخونیم. یعنی کار کرده آداب مسجد در خانه خدا نظامش همین رعایت میکنیم و رفته صفای اول چیکار میکنیم؟ پر میکنیم. بعضا میشود میگوید هر جا پراکنده میشوند، وقتی اقامت صلات میگویند و باشد به حال حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در مذهب حضرت امام اعظم در وقت حی علی الصلاه از جا میخیزیم، وقتی قامت صلات که گفتن چیکار میکند امام که شروع به نماز کرد، ما تکبیر اولا را با تکبیر امام چیکار میکنیم؟ پیوند میکنیم. ما الله اکبر گفته به الله اکبری امام شروع به نماز میکنیم. یعنی این آداب مسجد. در مسجد گپ زدن، شوخی کردن، هزل کردن، یا اینکه یگان کارهای تجارتی کردن، یا اینکه یگان صحبت تلفنی یا کلام دادن، این وظیفه ما است. خداوند در این مسیر توفیق در بندگی را نصیب کنه. خب سوال نوبتی ما گوش میکنیم دو است. الو، السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام. اگه داملو بخش یک سوال داشتیم. خب گوش میکنم. همین تلفن در اخلاق برای فرزند تاثیر خوب داره یا بد؟ تشکر. تلفن برکت یا رحمت دادرم. تلفن موبیلی در اخلاق فرزند تاثیر مثبت دارد یا منفی؟ ما امروز هر چیزی که بسیاری از موردها مشاهده میکنیم میبینیم و پدر و مادرها کمتر در این مورد بی‌پروایی هم میکنن فرزند به حال خود میگذارن، حال آنکه اینقدر توصیه ها میشود، اینقدر تاکید ها میشود، از جانب ما هم تاکید ها میشود، پیوسته تاکید میشود که پدر و مادرها چیکار کنن؟ به همین چیز اهمیت دهند. بهتر البته نگاه میکنیم، یعنی که اگر ما درست تربیت تلفن استفاده برده توانیم، ما بسیار چیکار میکنیم؟ پیشروی ها میکنیم. اما اگر که درست استفاده نبریم، ما چیکار میکنیم؟ یعنی که تاثیر منفی بر ما داره. خصوصا به فرزندهای مکتب خوان از فرصت استفاده نموده بسیار خواهش میکردیم که فرزندی که چیکار میکند؟ مکتب خوان هست، خوبتر و بهترش همین است که مادرها اهمیت میدادند و تلفن های موبیلی را چیکار نمیکردند؟ یعنی که در حضور خودشون مرحمت برای نفع، برای فایده، برای یگان کار استفاده برن. اما در غیر این خودسرانه چیکار کردن؟ استفاده کردن نه، تأثیر منفی دارد. بسیاری از موردها ما میبینیم اخلاق و آداب خواهرها و دادرها ما تغییر می‌یابد. بسیاری از موردها ما شبها کوچه میبریم که به مسجد میریم، از مسجد میبیایم در هر جا پنهانی نشستگی هستند فرزندها، چه دختر چه پسر مشغول همین بینش تلفن موبیلی هستند. اما پدر و مادر یک بار سوال نمیکنند در این تاریکی شب فرزند ما کجا است، چیکار کرده است، با چیکار مشغول است؟ ما بسیار خواهش میکردیم که پدرها و مادرها به این اهمیت میدادند، و این چه اهمیت میدادند با تلفن موبیلی فرزنداشون اهمیت میدادند. اگر خوبتر میشد، اگر فرزند خودش میخواند، میآموخت، از خود میکرد و چی میکرد؟ دانشگاه را تمام میکرد، یگان شغل، یگان کار پیدا میکرد و مهنت خود قطعا صاحب یگان تلفن های موبیلی قیمت میشد، به قدر قیمت بسیار چیزها چیکار میکرد؟ میرسید. یکی از سبباش همین است که ما بی‌پروایی میکنیم و اخلاق اونها چی میشود؟ اخلاق منفی پیدا میکنه. خوبتر و بهتر میشد که زیر نظارت میشد. ما نگاه میکنیم بیشتر چی تأثیر منفی داره، تأثیر منفی رسانیده زیر نظارت میشد، بهتر و خوبتر بود.
خب سوال دیگر گوش میکنیم. الو. سلام علیکم و رحمت الله. گوش میکنم. و علیکم السلام. اکه دومله یک سوال داشتیم درباره بعضی کلمات همین خدمت کلیم در خصوص خوشتومند خدمتی که وظیفه دینیه یا اخلاقیه یا پیش خودی باید خدمت کلیم ثبات میگیره چی باشه مثلا؟ تشکر دادر عزیز. خدمت کلیم انا برای خصوص خوشتومند ما در عرف و عادت ما اگر نگاه کنیم ما عرف و عادت موندم کلین این فرزند است. وقتی که ما کلین گرفته خانه ما میوید انا فرزند ما حساب میخورد، فرزند ما میشود. به خاطر همین ما به حیث فرزند او را چکار میکنیم؟ قبول میکنیم. و پدر و مادر خسور و خوشتومند ما میگیم 4 پیر 4 تکبیر. پدر و مادر هست 4 پیر، انا 2 نفرشون و خسور و خوشتومند است. اکنون آمدیم بسیار موردها ما نگاه میکنیم خدمت پدر و مادر دختر امانت است. این امانت یک روز از خانه میبراید، شوهر میکند به خانه خسور و خوشتومند میرود. خدمت پدر و مادر فرزند پسر میکند و عائله فرزندشون کلینشون چکار میکند؟ بعضی موردها میشود کمی واضحتر بیان کنیم. فرزندها دخترها در خانه پدر و مادر و صبح تا شام همینقدر کار میکنند، خدمت میکنند. بعد از آن شوهر کردن کمی نازپرور میشن، باید خیلی نباشد. برای خسور و خوشتومند شخصیت های مقام پدری دارند، مقام مادری دارند. حرمت کردن، احترام کردن، قدر و قیمتی آنها را دانستن، با یک خدمت کردن آنها، با چای کردن آنها، با یک طعام کردن، با محبت همه کار کردن. برادرهای عزیز، انا کلان سالها بیننده ها و شنونده های عزیز ما، اگر که صدقاً همه کارها را کنند بسیار خوب است. یگان باکی ندارد، هم از نگاه دین هم از نگاه عرف مردمی ما بسیار خوب است. یگان باکی ندارد، اونها فرزند محسوب میشن، فرزند ما هستند. برای همین هم از اونها بعداً ما صاحب نبیره ها میشویم. باز هم نبیره فرزند از این رو فرزندها فرزند خدمت کنند از نگاه دین هم از نگاه عرف. گوش میکنم. الو. گوش میکنم. سلام علیکم. علیکم السلام. هر رحمت داشت رحمت. سلام دوستم. خوب گوش میکنم. و دمی جمعه بعضا کودکان یا جوانان دشنامه حقارت های بهزد میکنن حضرتم. همین برای اصلاح کردن خوب دشنامه کودکان. خوب در مورد دشنامه کودکان فرزندان. بله کودکان جوانان دشنامه کبه بدیم. همین چه امیلا و کارتی همین اصلاح شوند. همین خوب. در مورد دشنام کردن حضرت رسول اکرم اول باید حدیث شریف حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بیان شود. حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در حدیث شریف می‌فرمایند که وقتی که یک انسان دیگر پدر یا مادرش دشنام میکند پدر و مادر خودش چیکار کرده است؟ دشنام کرده است. همین معنی را دارد. برای همین هم بسیار یک گناه است، گناه بزرگ است. بار دیگر تکرار هم شود، فرزند ما باید که نگاه کنیم، یارو رفیقای او را نگاه کنیم، محیط او را، گرد اطراف او را نگاه کنیم. بعضا به پروایی به باکی میکنیم، یگان رفیقای نابا پیدا میکنن، با اونها نشست و خیز میکنن، بعد از اونها همین حقارت، همین دشنام ها را چیکار میکنن؟ یاد میگیرند و فعل اونها، رفتار اونها تغییر میاد. بزرگان ما گفتن که فرزنداتون از رفیق بد، از همنشین بد، از همسفر بد نگاه داره.
نگذارید که یک رفیق بد پیدا کند. حتما فرزند شما را برای بد میبرد، حتما فرزند شما را اخلاق و آداب او را چیکار میکند؟ بد میکند. باید زیر نظارت باشد. باید از همون میراث بزرگانمان چیکار کنیم؟ استفاده بریم، با آموزیم، تاکید کنیم و کوشش کنیم که محیط و اطراف و یار و رفیقای فرزندانمون یک انسان‌های خوب، یک رفیقای خوب باشد. فکر میکنیم که فرزند ما تغییر می‌یابد، فعل و رفتارش، کردارش دیگر میشود. و در برابر این البته یاد خدا کردن، دعا کردن، یاد خدا کردن، ذکر خدا نمودن، کلمه استغفار بسیار نمودن، همین شکل‌ها را اگر که ما همین فرموده های بزرگان، فرموده های شریعت ما اگر که با اونها تلقین کنیم، فعل اونها، رفتار اونها، کردار اونها، گفتار اونها، فکر میکنیم که تغییر می‌یابد. بیشتر گلستان سعدی، بهارستان سعدی اگر خوانند، با آموزند، از خود کنند، در اونجا چقدر توصیه های زیاد چکار کرده است، آمده است. تغییر بزرگ. از این استفاده برن. خدا خواهد امید داریم که گوش میکنیم. السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اکای دومرو یک سوال دیگر داشتیم. خب پیشکی یک سوال دادیم، برنامه تا تماشا کردیم، به حد برنامه جاری یک سوال دیگر بده حضرت. خب همین اخلاق والدین با فرزند تاثیر میرسونه؟ اخلاق والدین؟ بله. خب رحمت الله. سلامت باشین اکا. اخلاق پدر و مادر میگه که به فرزند تأثیر میرساند یا نمیرساند. ما بارها گفتیم، بار دیگر هم گپ میزنیم برادرهای عزیز و گرامی. فرزند در خانه بیشتر به پدر و مادر گوش میکنند، نگاه میکنند. اگر پدر و مادر فعلشان، رفتارشان، گفتارشان، معاملشان خوب باشد، در اونها مهربانی دیده شود. ما در ابتدای سخن گفته بودیم ذهن کودک بسیار ذهن تازه است، پاکیزه است. و این میبیند ثبت کرده میگیرد، تازه است. و این میشنود ثبت کرده میگیرد، تازه است. بنابر همین به خاطر همین ذهن پاک داشتن، ذهن تازه داشتن، پدر و مادر اگر اخلاق و آدابشون خوب باشد، همین چیکار میکنن؟ اونها از خود میکنن. اگر رفت و در دایره عائله پدر و مادر بین خود خشونت داشته باشند، اون هم تاثیر میرسونه. از این هم چیکار میکنن؟ تاثیر دارد. برای همین پدرها و مادرهای عزیز ما کوشش کنند که آداب و اخلاق خوب در نزد فرزندانشان بیارند. برکت الله. گوش میکنم. السلام علیکم. و علیکم السلام. و علیکم السلام. دوله یک سوال داشتم. خب همین اخلاق بد رو چگونه به اخلاق خوب تبدیل می‌کنه انسان؟ چی رو گفتی؟ اخلاق بد رو به اخلاق نیکو. اخلاق بد رو به اخلاق نیکو عوض کنه. خوب تشکر، برکت الله. اخلاق بد رو به اخلاق نیکو. ما فکر میکنم به این سوالها جواب دادیم. حدیث حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رو برای شما چیکار کردیم؟ خونده دادیم. اخلاق بد میشود به شرط میخونیم، میآموزیم، از خود میکنیم. و شریعت ما نگاه کنید، غیر از آموختن، از خود کردن، باز چی دارد؟ عمل دارد. عمل میکنیم به همون خواندگی خودمان. بسیاری موردها ما میخونیم، اهمیت نمیدهیم. خواندگی ما در اهمیت میدهیم. بزرگان ما چی گفتن؟ پیامبر ما صلی الله علیه و سلم چی گفتن؟ خداوند در کلام خود چی میفرماید؟ وقتی که میخونیم، میآموزیم، آثار بزرگانمان میخونیم، میآموزیم، استادهامان گوش میکنیم، چی میگن، چی میفرمایند، پدر و مادر گوش میکنیم، بابا و بیبی را گوش میکنیم و در برابر این عمل میکنیم. اخلاق ما
آداب ما تغییر میکند، ما انسان خوب میشیم. این فرموده شریعتی غرای محمدی صلی الله علیه و سلم. حضرت مولای روم میفرماید از خدا جوییم توفیق ادب، بی ادب محروم گشت از لطف رب. بی ادب تنها نه خود را داشت بد، بلکه آتش در همه آفاق زد. بنابر همین امید میکنیم که از پند و نصیحت ها کمی هم باشد یک تربیه اخلاقی گرفتیم و خداوند عمل نمودن به همه ما و شما نصیب و روزی ازوانه بگرداند و فرزندهای مردم شریف تاجیکستان خداوند فرزندهای خوب، فرزندهای صالح، فرزندهای عالم، دانشمند، زباندان، هنردار بگرداند و خداوند به همگی توفیق در بندگی، توفیق در طاعت و عبادت را نصیب و روزی ارزانی بگرداند و آرزو و نیت‌های نیک دنیوی و اخروی همگی را برساند و دعا میکنیم وطن عزیزمان خداوند از جمیع آفت‌های سماوی ارضی، از جمیع آفت‌های دینی و دنیوی در پناه عصمت خودش نگه بدارد. آمین یا رب العالمین. الله اکبر.